شبی که در طوس به خاکم سپردند، کسانی خواستند مزارم بسوزانند، آتش بزنند این حماسه ساز خفته را. کاش کال بودم می سوزاندند و شاهنامه را نه، که شاهنامه روزگاری جام جم بود در چشم ایرانیان. اینک چه نشسته اید به تماشا، زمانی که دیگر چیزی برای تماشا نیست؟ دشمنان 300 به 300 شاهنامه می سوزانند و 300 به 300 شاهنامه خوان می کشند و از آب تکان نمی خورد. آب از آب تکان نمی خورد. هزار سال از مرگ من گذشته و در این تاریخ ناسپاس دون پرور بیدادی که بر فردوسی رفته همانند ندارد، همانند ندارد، همانند ندارد. در این بیابان در بیابان کویر، تک درختانی بودیم سایه سار، رودکی و ابو شکور و عنصری و فردوسی. این همه تبر بر تن ما نزنید، این همه تبر بر تن ما نزنید. خون می پاشد از تنه این درختان، خون واژه ها، خون گات ها، خون حماسه های شاهنامه که از رخساره های پرخون می گوید. ابر خونین و خون دو دیده، رود خون و دل خون، خون جگری و تیغ خون ریز خون چکان و شبی خون. سرخ است این شاهنامه که من سرودم، که این سرزمین سرخ است. و این وطن، و این وطن. چه کنیم با این همه زخم که بر تن مادرمان نشسته؟ دیده اید مادرانی را که فراموشی میگیرند و حتی نام خود نیز از یاد میبرند؟ دور باد از ما و مادرمان این فراموشی، دور باد. و اما شمایان، و اما شمایان می آیید و به خیال خوش می پندارید که کار ایران می توانید یک سره کنید و زبان فارسی را همچون رستم به ته چاه فراموشی بسپارید. می آیید اما نمی مانید. هرگز نمی مانید. می آیید و می زنید و می سوزانید و می کشید، اما نمی مانید. نه دیروز، نه امروز، نه فرداها.
و اما ما روزی میرسد که همه در کنار هم می ایستیم و با چشمانی خیس از اشک نامی را فریاد می کنیم، نامی که در شاهنامه 800 بار گفتم و شنیدید. نامی ایران.